طفلها پسران و دخترها، اختیارات خوب توسط فامیل ها، توجه هم به صحت هم تعلیم و شفقت، تغذیه و خوراک ها، نظافت هم به آنها. سلام و درود به شما شنوندگان عزیز رادیو کندوز. امید که همه‌تان صحتمند و سلامت بوده باشید. من رونا مرادبک با یکی از برنامه‌های بصری روشنایی این هفته با شما هستم. در برنامه صحی این هفته در مورد صحت مادر و طفل نوزاد صحبت می‌کنیم. صحت مادر و طفل نوزاد از بنیادی ترین ارکان سلامت جامعه به شمار می‌رود. دوران بارداری و زایمان و روزهای نخست زندگی نوزاد مرحله حساس است که نیازمند مراقبت‌های ویژه و توجه جدی می‌باشد. در برنامه این هفته در مورد اهمیت این موضوع همراه با دکتر صاحب گفتگو خواهیم داشت. از شما تقاضا میکنیم تا پایان برنامه با ما همراه باشید. امروز دکتر صاحب شمسیه مصطفی با ما هستند تا در مورد این موضوع بیشتر همراهشان صحبت داشته باشیم. دکتر صاحب خوش آمدید به برنامه. انشالله که خوب صحتمند باشین. تشکر. سلام به شما و سلام به شنوندگان عزیز. تشکر دکتر صاحب، سلامت باشین. خب دکتر صاحب، ما سوال ما را از این آغاز میکنیم که بعد از ولادت مادر برای حفظ صحت خود به چه نوع مراقبت ها و توجهات ضروری نیاز دارد؟ بله، خب در قدم نخست باید بگویم که شما خیلی یک موضوع مهم را انتخاب کردین که در قسمت مراقبت مادرها خیلی هم مهم هسته. خب باید بگویم که مراقبت هایی که به خاطر صحت مادر بعد از ولادت مهم هست خیلی یک مراقبت های جدی را ضرورت داره. از جمله خود استراحت های کافی هست که مادر باید بعد از اینکه یک دوران پرچالش ولادت را سپری میکنه استراحت کافی داشته باشه. از انجام کارهایی که برش سنگین تمام میشه جدا باید خودداری بکنه، چرا که بعد از ولادت خانم به اندازه کافی ضعیف میشه، با تغذیه کامل و همچنان به استراحت کامل، به آرامش ذهنی و روانی کامل نیاز داره. همچنان باید بگویم که اگر بعد از ولادت خانم دچار خونریزی میشه و یا هم دچار تب میشه یا اینکه درد شدید پیدا میکنه، میتونه که دفعتاً به کلینیک ها مراجعه بکنه. همچنان چیزی که مهم هست نظافت هم هست که در قسمت رعایت نظافت و بهداشت که در دوران بعد از ولادت و دوره نفاس داره حتما باید خدمات صحی را اخذ بکنه تا اینکه عفونت ها به مادر و از مادر به نوزاد سرایت نکنه. و همچنان به خاطر جبران انرژی که در دوران زایمان مادر از دست میته و غذاهای مغذی هم قسمی که قبلا اشاره کردم خیلی ضرورت داره، چرا که گرفتن غذاهای مغذی هم به مادر و از طریق شیر مادر به طفل میرسه که ما میتونیم همزمان هم مادر سالم و همچنان طفل سالم هم داشته باشیم. همچنان باید به پاکیزگی و مراقبت اطفال هم خیلی توجه داشته باشن. نوزادانی که تازه متولد شدن خیلی به مراقبت جدی ضرورت دارن و همچنان خود پاکیزگی مادر هست، خصوصا اگر مادرانی که سزارین شده باشن یا عملیات شده باشن به خاطر پاک نگه داشتن ناحیه زخم و یا هم اگر عملیات از طریق دامن شده باشن خیلی مهم هست که به زودی تبدیل کردن پدها هست. همچنان استفاده از وسایل معقم هست و شستشوی مکرر در طول روز و مستقیم انداختن در آفتاب یا روشنایی آفتاب تا اینکه میکروب هایی که وجود داره از بین بره هم خیلی مهم هست. خانم هایی که بعد از ولادت میبینن که هم خونریزی دارن و یا هم ترشحات بدبو دارن و یا هم درد شدید دارن، این علائمی است که بعد از ولادت احتمالاً نزد بعضی از خانم ها پیدا میشه. این علائم را هم اصلا نادیده نگیرن، حتما باید نزد کارکن صحی مراجعه بکنن. و حمایت روانی مادر هم بعد از ولادت خیلی مهم هست که در قسمت به خانواده های عزیز من توصیه میکنم که زمانی که یک خانم ولادت میکنه دوره پرچالش 9 ماه حمل و همچنان پروسه طویل حداقل 12 ساعت که میگیم درد کشیدن خیلی طویل گفتم میشه که سپری میکنه، بعد از او به یک مراقبت روانی خیلی جدی نیاز داره. از آقایان محترم و همچنان از خانواده های عزیز خواهش میکنیم که مادران را در قسمت تنها نگذارن. بله، تشکر. سلامت باشین دکتر صاحب. خب میشه بگین که چرا معاینات منظم صحی برای مادر بعد از ولادت مهم است و چه مواردی باید بررسی شود؟
بله، خانم هایی که ولادت میکنند نظر به وضعیتشان معاینات بعد از ولادت فرق میکنه. خانم هایی که خودشان تقاضا میکنن یا استرس دارن میخواین که بعد از ولادت الا 42 روز و 6 هفته مورد مراقبت قرار بگیرن، اینا میتونن که از آغاز 10 روز اول الا 6 هفته که 42 روز میشه میتونن که مورد مراقبت صحی قرار بگیرن یا خودشان مراجعه بکنن. اگر خودشان نمیتونن میتونن که یکی از کارکنای صحی را یا قابل صاحبا را در خانهشان دعوت بکنن تا اینکه بتونن که مراقبت صحی در خانه انجام شود. و این مراقبت های صحی شامل علائم حیاتی میشه، فشار خون، نبض، درجه حرارت و همچنان تنفس مادر که نرمال هست یا خیر میتونن که مورد بررسی قرار بگیره. اما اگر خانم هایی که مشکل ندارن، ولادت نرمال کردن، بعد از ولادت اینا میتونن که فقط 4 بار مورد معاینه قرار بگیرن. و همچنان این ویزیت هایی که بعد از ولادت صورت میگیره، مخصوصا اگر خانم هایی که سزارین شده باشه یا همون ولادت های پرخطری که قبلا اشاره کردیم، اینها به خاطر معاینه جای زخمشان خیلی مهم هسته. حتما به خاطر پاسمان کردن اگر خودشان نمیتونن که مراجعه بکنن، کارکن صحی را در خانه خود دعوت بکنن تا اینکه جای زخم هایشان تازه نمونه یا هم التیام بخش باشه به زودی و دوایی که استفاده میکنن در طول همین دوره بعد از ولادت منظم باشه و به موقع استفاده بکنن. و همچنان چیزی که خیلی زیاد مهم هست، اگر باز هم خانم علائم خطر مانند خونریزی، سردرد شدید همراه با استفراغ دلبدی داره و یا هم افرازات بدبویی داره و یک دست و پایشان کج میشه یا پوسیدگی پیدا میکنه، نفس کوتاهی و درد قفسه سینه پیدا میکنه، اینا از جمله علائم خطر هستند که حتما باید به نزدیکترین مرکز صحی مراجعه بکنن. و همچنان گرفتن آهن و تابلت فولیک اسید را فراموش نکنن تا اینکه بتونن که یک دوره بعد از ولادت خوبی را سپری بکنن. بله، تشکر دکتر صاحب. خب شما در مورد اهمیت تغذیه هم میشه اگر بر ما بگویید و این را بگویید که برای یک مادر که تازه ولادت کرده باشد چه غذاهای مناسب است؟ خب بله، همه قسمی که گفتیم مراقبت های بعد از ولادت به هر اندازه‌ای که مهم هست، مراقبت از تغذیه هم به ما اندازه مهم هست. یک مادری که تازه ولادت میکنه به انرژی کافی نیاز داره و به خاطر تامین انرژی به غذاهای گوناگون نیاز داره. نه یک نوع غذا، باید غذاهای متنوع باشه. از جمله غذاهای پروتئینی هست مانند گوشت مرغ، ماهی، تخم مرغ، سبزیجات است، میوه‌جات است، مخصوصا که سبزیجات رنگ سبز مثل پالک باشه و همچنین میوه های تازه که اینها منبع مهمی از ویتامین ها و منرال ها را در خود می داشته باشه. همچنین لبنیات را باید فراموش نکنن، شیر، ماست، پنیر که به خاطر تقویت استخوان ها هم به مادر و هم به نوزادی که تازه به دنیا آمده خیلی مهم می باشه. و گرفتن کلسیم هرگز فراموش نشه که همین گرفتن کلسیم میتونه از طریق شیر و ماست و پنیر باشه و یا هم یک ترفند دیگه که میتونم بگویم که وقتی ما تخم مرغ را استفاده میکنیم پوست تخم مرغ را دور مندازیم، اما بیاین این کار را نکنیم. پوست تخم مرغ را پاک بشوییم، در جایی که پاک باشه خشک بکنیم به شکل پودر. و مادرای عزیز میتونن که در غذاهای خود و یا هم در مایاتی که استفاده میکنن، خصوصا شوربا، میتونن را علاوه بکنن و استفاده بله پوست تخم مرغ که منبع خیلی غنی از کلسیم هست که در جبران امو کمبود کلسیم که مادران حتما بعد از ولادت با کمبود کلسیم دچار میشن، چون پوسیدگی دندان پیدا میکنن و دندانشان میفته. همین از علائم کمبود کلسیم هست، میتونن از این طریق کلسیم خود پورا بسازن. و همچنین غذاهایی که حاوی آهن هست مثل جگر، گوشت سرخ و سبزیجات سبز که میتونه از کمخونی مادر جلوگیری بکنه. و نوشیدن آب و مایات کافی را هم فراموش نکنن مثل شوربا و سوپ که در تامین شیر بیشتر برای نوزادشان کمک میکنن. و همچنین باید وعده غذایی منظم داشته باشن، یعنی که 3 وقت غذا نخورن بلکه 5 وقت 6 وقت غذا بخورن، کمتر ولی به دفعات بیشتر تا اینکه هم انرژی خودشان تامین شود و هم به نوزاد خود شیر کافی داشته باشن. و در طول روز هم کوشش بکنن که به نوزاد خود به وقت معین و مطابق نیاز شیر برشه فراهم بکنن. اگر نوزادشان حتی خواب هم باشه از خواب بیدار بسازن، حداقل در فاصله نیم ساعت الی 1.5 ساعت حتما باید به نوزاد خود شیر بدن. و استفاده از غذاهای طبیعی را فراموش نکنن، هرگز از غذاهای پاستوریزه
استفاده نکنند که نه تنهایی که مفید نیست بلکه مضر هم هست. بله تشکر، سلامت باشین دکتر صاحب. خب دکتر صاحب در این قسمت برنامه سوال داریم از شنوندیم و میریم میشنویم و جواب میدیم، درست است؟ سلام به شما، امیدوار هستم خوب باشید. من فریده هستم از شهر کندوز. یک سوال داشتم از دکتر صاحب، چرا حفظ نظافت مادر و نوزاد پس از زایمان مهم است؟ اگر این سوال من جواب بدن خوش میشم. بفرمایید دکتر صاحب. تشکر از فریده جان. خب حفظ نظافت مادر و نوزاد بعد از زایمان چرا مهم هست؟ سوال فریده جان بود. بله. خیلی مهم هست، چرا که هم مادر و هم نوزاد بعد از اینکه ولادت صورت میگیره یک مرحله را سپری میکنن. یک مرحله جالب برانگیز است که مادر ضعیف میشه از لحاظ جسمی. خود ضعیف شدن مساعد میسازه انسان را به امراض گوناگون، عفونت ها و باکتریا ها که خیلی زود در بدن انسان جذب میشن. به همین خاطر است که مادر باید بیشتر مراقب حفظ صحی خود باشه. و در بخش دوم باید بگوییم که مادرانی که ولادت میکنن همزمان با که ضعیف میشن و انرژی زیادی مصرف میکنن در یک دوره قرار دارن که دوره نفاس ما به اون میگیم. در این دوره مادران باید بیشتر متوجه صحت خود باشن و همچنان یک نوزادی را هم در آغوش دارن که به او باید شیر بدن، هم خود را پاک نگاه بکنن و هم نوزاد خود را. خب مادران عزیز میتونن که قبل از اینکه به نوزاد خود شیر بدن دست خود کاملا با آب و صابون بشوین، با آب فراوان بشوین قبل از اینکه به نوزاد شیر بدن. بعد از اینکه به نوزاد خود شیر دادن و قبل از اینکه به نوزاد خود شیر بدن باید پستان خود سیدی خود هم شستشو کنن، چون فعلا هوا گرم است. در هوای گرم هم ما شما میدانیم که حرارت زیاد است و مادران بیشتر عرق میکنن و بخاطر از اینکه میکروب به نوزاد انتقال پیدا نکنه مادران حتما باید قبل از اینکه به نوزاد خود شیر میتن حتما سیدی خود شستشو بکنن و بعد از او هم باید دستای خود بشوین و همچنان بعد از رفع حاجت و بعد از تبدیل کردن پدهای خود هم حتما باید با آب و صابون فراوان دستای خود بشوین. این خیلی یک نکات مهمی هست که هم خودشان ایمان می باشن و به امراض گوناگون مبتلا نمیشن و همچنان نوزاد خودشان هم ایمان می باشن. و بیایم سر نوزاد که نوزاد چرا مهم هست که حفظ صحیش مراعات شود. نوزادی که به دنیا میایه خیلی سیستم دفاعی ضعیفی داره، چون در مراحل اول زندگی قرار داره. ششها و همچنان کبد و تمام اعضای بدنش کاملا با این دنیا مطابقت نداره، با فضایی که تازه وارد شده مطابقت نداره. به خاطر از اینکه به مرور زمان بتونه که عادت بکنه یک محیطی براش آماده شود که کاملا پاک و ایمن و آری از تمام میکروب ها باشه. در قدم اول اتاقی که برای یک نوزادی که تازه به دنیا میایه مورد استفاده قرار میگیره باید کلکین ها جالی داشته باشه تا اینکه از ورود پشه ها و مگس ها و همچنان ورود میکروب ها جلوگیری شود. و همچنان خود نوزاد زمانی که بدون مادر هر کسی بخواد که نزدیک نوزاد شود از 1 متر بیشتر باید فاصله رعایت بکنه، چون که همین فاصله نزدیک و یا بوسیدن باعث انتقال امراض گوناگون میشه. در ظاهر ما یک نوزاد را دوست داریم میبوسیم اما نمیدانیم که چقدر میکروب های خطرناکی را ما در بدن نوزاد انتقال میدیم. این هم خیلی یک موضوع مهم است که نوزاد از این طریق میتونه که میکروب ها را جذب بکنن. و همچنان تبدیل کردن لباس های نوزاد هست که حداقل هر روز باید یک بار لباس های نوزاد کلا باید تبدیل شود. همچنان حفظ صحی نوزاد در قسمت تبدیل کردن پوشاک نوزاد هست که حتما باید چندین بار تعادل صورت بگیره و همچنان تبدیل شود. این موردی هست که هم با مادر و هم با نوزاد خیلی مهم می باشه. بله تشکر، سلامت باشین دکتر صاحب از معلومات خوبتان. انشالله که شنونده ما جواب خود دریافت کرده باشن. خب برمیگردیم به سوالات اصلی برنامه. در تغذیه طفل شیر اول مادر کلسترول یا فیله چه اهمیت دارد؟ در مورد از پیش بگویید. بله، شیر اول یا کلسترول یا فیله که به زبان عامیانه ما به اون میگیم، این شیری هست که مادر در جریان حمل خود تولید کرده، در سینه خود داره و بعد از اینکه نوزاد ولادت میکنه این شیر جاری میشه. در قدم اول بعد از اینکه خانم ولادت میکنه در ساعات اولی که نوزاد به دنیا آمده حتما باید این شیر را که حدود چند قطره هست زیاد هم نیست به نوزاد خود بده. عموما مردم به این فکر هستن که باید این شیر دور ساخته شود، چرا که فکر میکنن که این شیر صحی نیست.
به نظرشان، اما کاملا برعکس فیلا یا کلستروم حیثیت واکسین را داره. هم به نوزاد مثل واکسین عمل میکنه که در مقابل امراض میتونه که نوزاد را محافظت بکنه و همچنان میتونه که در قسمت تقویت استخوان ها، تقویت روده، جدار روده به نوزاد کمک بکنه و در دفع اولین مواد غایطه یا مکانیم که ما برش میگیم به نوزاد کمک میکنه که در ساعت اول این شیر را باید اخذ بکنه و همچنان به ناف نوزاد هم مفید هست که هم را پاک نگه میداره. در قسمت افتیدن زود هنگام ناف نوزاد هم مفید می باشه. و یک چیزی که مهم هست در این قسمت از ناف یاد کردیم، باید بگوییم که در بعضی جاها مروج هست که بالای ناف نوزاد سرخی می اندازن، خاک یا مثلا سرگین، همونطور شنیدیم میگن میندازن که کاملا مغایر حفظ صحی نوزاد هست که میتونه که نوزاد را به امراض خیلی کشنده سبب بده. بعد از اینکه این را فهمیدیم باید این را بگوییم که نوزادانی که به دنیا میاین اما وزنشان کم هست، وزن کم نوزاد به این معنی که از 2.5 کیلوگرم وزن کمتر دارن. نوزاد که به دنیا میایه خاصیتا در وجودشان یک چربی سفید رنگ می داشته باشه که همین چربی سفید رنگ حرارت بدن نوزاد را حفظ میکنه. وقتی شما یک نوزاد کمتر از 2.5 کیلوگرم را می داشته باشید، از شستشوی زود هنگام از او اجتناب بکنین، حداقل تا آخر هفته اول شستشو نشه. شاید بعضیا بگن که چرا که همین مایعی که سفید رنگ در جلد نوزاد هست در مراقبت از حرارت و یا هم حفظ حرارت نوزاد خیلی مفید می باشه. و یا اگر هم شستشو میشه حتما باید با یک چرب شوه همراه با واسلین و همراه با روغن‌های گرم مثل زیتون میتونن که چرب بکنن. بله، تشکر سلامت باشین دکتر صاحب. خب سوال دیگه ای داریم، میشه بگین که ارتباط نزدیک مادر و طفل بعد از ولادت چی تاثیرات بر رشد طفل داره؟ یعنی تماسای مستقیم طفل؟ بله خیلی خوب. زمانی که مادر ولادت میکنه در ثانیه های اول ولادت ما قابله ها و دکترانی که در شفاخانه ها می باشن اولین کاری که میکنیم نوزاد را بالای بطن مادر قرار میدیم، چرا که در قسمت حفظ حرارت بدن مادر خیلی مهم هست، چرا که ما حرارت نوزاد را تنظیم میکنه و از حرارت مادر تنظیم میشه حرارت نوزاد. هم به خاطر ازی است که نوزاد چون انس در بطن مادر هم با مادر خود داره، بعد از اینکه به دنیا هم میایه همین ارتباط باعث انس بیشتر میشه، هم مادر محبتش بیشتر میشه نسبت به اولاد و هم نوزاد میتونه که بیشتر با مادر خود ارتباط بگیره. و همچنان همین نزدیک شدن میتونه که روند شیردهی را هم خیلی عالی پیش ببره، چون هم قسمی که وقتی که مادر با نوزاد خود محبت داشته باشه شیر بیشتری تولید میکنه و همین تولید شیر بیشتر میتونه که یک نوزاد سالمی را هم به بار بیاره. و همچنان ارتباط نزدیک مادر و نوزاد در قسمت رشد نوزاد هم خیلی مهم هست که میتونه که یک رشد سالمی داشته باشه و همچنان افزایش مقاومت بدن نوزاد را هم باعث میشه که در برابر امراض میتونه که مقاوم باشه. و همچنان رشد ذهنی نوزاد را هم همین نزدیکی مادر و نوزاد ایجاد میکنه. و همچنان میتونیم بگیم که زمانی که مادر و نوزاد نزدیک میباشن و مادر نوزاد را میبوسه، لمس میکنه و همراهش صحبت میکنه، یک احساس امنیت هم به نوزاد میده که این احساس امنیت نوزاد در آینده ها به خاطر شکلگیری شخصیت بعدیش هم نقش مهمی را ایفا میکنه. خب در نتیجه ما میتونیم بگیم که بهتر است که نوزاد را مادر خودش حمایت بکنه، در نزد مادر باشه، نه ای که مادر برای پای کارها و اشخاص دیگی از نوزاد مراقبت بکنن. چون که خیلی از مشکلات و همچنان خیلی از مسائلی که بعدا اتفاق میفته همین جریان میتونه حل بسازه. بله تشکر دکتر صاحب از معلومات خوبتان، بسیار واضح بود. میشه بگین که چرا شیر مادر در 6 ماه اول زندگی بهترین غذا برای طفل است؟ بله موضوع خیلی مهمی. شیر مادر یکی از مکمل‌ترین غذاهایی هست که در 6 ماه اول حیات بر یک نوزاد حتمی و ضروری هستند. چون شیر مادر کاملترین هست از هر لحاظ، از لحاظ موجودات ویتامین ها و منرال ها و همه چیز که به یک نوزاد به خاطر رشد نوزاد مهم هست در خود دارا می باشه و در مقابل امراض گوناگون هم
نوزاد را محافظت میکنه و فوایدش بیشماری هم داره، از جمله راحت هضم میشه، با آسانی قابل دسترس هست در هر موقعی که نوزاد خواستار شیر باشه و یا هم گشنه میشه میتونه که به راحتی از پستان مادر خود شیر بنوشه. فواید شیر مادر بیشمار هسته، هم محبت بین مادر و نوزاد بیشتر میشه، مادر میتونه که از طریق همین شیر دادن نوزاد خود را بهتر مراقبت بکنه و همچنان میتونه که شیر مادر کمتر دچار شود. نوزادی که شیر مادر خود میگیره کمتر به امراض مختلف و یا هم به اسهالات دچار میشن. اگر ما نوزاد خود را غیر از شیر مادر یا شیر خشک میگیریم برش میتیم و یا هم سریلاک و یا هم هر غذای مروج دیگه‌ای که مردم به نوزاد میتن، این نه تنهایی که آنقدر مفید نیست بلکه نوزاد را کم وزن میسازه، اسهالات متکرر را میتونه به نوزاد پیش بیاره و همچنان میتونه که در آینده ها رشد ذهنی نوزاد را هم کن بسازه. نوزادی که شیر مادر را میگیره کاملا با یک ذهن آرام و رشد ذهنی مناسب و همچنان تقویت اعصاب را در بر داشته باشه. پس کوشش بکنیم که حتما از شیر مادر به نوزاد الا 6 ماهگی استفاده کنیم. بله تشکر، سلامت باشین دکتر صاحب. خب این هم میشه سوال ما رو جواب بدین که بعد از 6 ماهگی چه غذاهایی برای طفل ضروری است که قبل از 6 ماهگی بود از دوران نوزادی، ولی بر ما میشه بگین که بعد از 6 ماهگی چه غذاهایی برای طفل مفید است و باید داده شود؟ بله، بعد از سن 6 ماهگی نوزاد، چون نوزاد هم به سنی میرسه که دیگر شیر مادر هم به تنهایی کفایت نمیکنه که نیازهای روزمره نوزاد را مبرا بسازه، بنابراین مادر باید بعد از اینکه نوزاد به 6 ماهگی میرسه غذاهای متممه برای شروع بکنه، غذاهای نرم. از همه غذاهایی که خود مادر استفاده میکنه شامل شوله هست یا اینکه برنجوه هست و یا هم لوبیای سرخ هست و نظیر این غذاها هست. اول قسمت خیلی نرم مثل لعاب شروع بکنه و یا هم میتونه که از زردک و کچالو اینا سوپ بسازه. ترکاری باغ میتونه استفاده بکنه، سوپ که با جوشاندن پخته میشه نه با بخار، میتونه بسازه و روزانه به مقدار کم شروع بکنه. مثلا روز 3 قاشق شروع میکنه، اما با تدریج با گذشت هر روز اینا به 1 گیلاس میرسانه، چون با گذشت هر روز نوزاد نیاز بیشتری به غذا پیدا میکنه و همین دلیل هست که مادران عزیز خیلی زیاد متوجه موضوع باشن، نه تنهایی که خودشان غذاهای پروتئینی و مغذی را مصرف میکنن به خاطر یک شیر بهتر به نوزادشان، بلکه باید از اون غذاهایی که خودشان میخورن به نوزاد خود هم حتما استفاده بکنه. اما ما به هیچ وجه توصیه نمیکنیم که از سریلاک و هم شیر خشک بعد از 6 ماهگی به نوزاد داده شود، چرا که اصلا جای غذاهای پروتئینی و غذاهای طبیعی در خانه را نمیگیریم. بله تشکر دکتر صاحب، سلامت باشین. و ایشا بر ما میشه بگین که غذاهای پروتئینی و غذاهای چی گفتین، یعنی میشه که بر طفل مثلا میوه هم داد، یعنی میوه؟ بله 100% چرا نمیشه. حتی میتونین که انگور را هم به نوزاد خود با گرفتن پوستش و با قاشق کم لهی بکنین و را هم به نوزادتان بتین. از شفتالو میتونین خیلی نرم به نوزاد خود میتونین که بتین. همچنان از سیب را میتونین که از تراشک بکشین، آب سیب را هم میتونین بتین. اگر میتونین که آبش جوسر دارین و را تهیه میتونین بکنین، آب از را بتین. هیچ مانعی در این قسمت وجود نداره. بله تشکر دکتر صاحب. خب دکتر صاحب، صحت روانی مادر بعد از ولادت چقدر مهم است و چگونه حفظ میشه؟ در مورد از معلومات بدین. بله حتما. صحت روانی مادر بعد از اینکه زایمان میکنه خیلی زیاد مهم هست، چون در مجموع یا قبل از ولادت و یا بعد از ولادت مادران دچار یک دوره میشن که در رو افسردگی، اضطراب و همچنان بی‌حوصلگی را تجربه میکنن. این خیلی یک موضوع مهمی هست که هرچند میتونه که خستگی، اضطراب و یا هم بی‌حوصلگی تا حد طبیعی باشه، اما اگر دیدین که مادران بعضی صحبت‌هایی را میکنن که گویا خسته شدن و که حس میکنین که میخواد به نوزاد خود ضربه برسانه به خودش، این را جدا باید توجه صورت بگیره. از تمام مادران عزیز خواهش میکنم که این موضوع را متوجه باشن که عروس دارن و عروسشان تازه زایمان کرده، این را باید خیلی متوجه باشن. از پدران عزیز خواهش میکنم که این موضوع خیلی جدی و خیلی مهم هست، چرا که دوره افسردگی بعد از ولادت
ولادت که مدت 3 ماه را در بر میگیره، یک دوره هست که خیلی زیاد پرتنش می باشه و مادر به اندازه در این دوره افسرده میشه و به اندازه سطح روانیش پایین میاد که حتی امکان داره واقعا به خودش و یا به نوزاد خود صدمه برسونه. پس از تنها گذاشتن مادر و نوزاد کاملا باید خودداری بکنیم. حتما باید در طی همین 3 ماه کسی باشه که مادر و نوزاد را مراقبت بکنه، نه در خانه و نه در حولی هیچ جای مادران را تنها نگذاره، چرا که امی فشار روانی خیلی جدی هسته. در بعضی مادرها امکان داره که در دوران حمل صورت بگیره این 3 ماه افسردگی، اما در برخی از مادران بعد از ولادت هم میتونه که به وجود بیاد. بله، و ما تا جایی که متوجه شدیم و به طور معمول و در بیشتر اوقات مادرها از روزی که مثلا حمل میگیرن در حالت اضطراب، استرس، در حالتهای تعبو داشته باشن، وضعیت روحیشان و عمل وضعیت جسمیشان واقعا وخیم می باشه و بد می باشه. البته از تمامشان از بعضشان، و به خاطر از او یعنی افسردگی از همون دوره اول شروع میشه تا به روزی که مثلا ولادت میکنه تا اینکه طفلشان بزرگ میکنه، دوره‌های اساسی هستند. به نظر من خوب است که هر مرد و هر شوهری، هر خواهری، هر مادری، مثلا هر خانواده‌ای باید به همین خانم‌ها از دوره‌ای که مثلا باردار میشن تا به دوره‌ای که طفلشان بزرگتر میشه باید توجه صورت بگیره. واقعا سلامت باشین. بله، تشکر. سلامت باشین دکتر صاحب. خب دکتر صاحب، در صورت کمبود شیر مادر چی باید کرد؟ یعنی چه کارهای ضرورت است که ما باید انجام بدیم تا اینکه شیر مادر تقویت پیدا بکنه؟ بله، اگر مادران هستند که کم شیر هستند، خوبی مستقیم ارتباط میگیره به این که یا تغذیه مناسب نبوده یا مایعات کافی استفاده نکردن و یا هم فشار روحی بالای خانم ها وضع شده که از این بابت میتونم که شیرشان کم شده باشن. خب در قسمت اول خب باید بگیم که غذای مغذی و کافی بگیرن تا اینکه دوباره تولید شیرشان به شکل عادی بیاید و استفاده از مایعات مثل قبلا هم که گفتم شوربا و همچنان سوپ و اینا و مخصوصا آب خیلی زیاد باید مصرف بکنن، چون یک مادر زمانی که شیر میته همی که تمام شد شیر دادن تشنه میشن. خب این را نادیده نگیرن، دفعتاً باید حداقل 2 گیلاس آب بنوشن و در طول روز که به مراتب بیشتر شیر میته یک مادر 6 بار 7 بار باید 2 چند از آب بگیرن. خود گرفتن آب هم در قسمت کم شدن شیر مادر خیلی زیاد مفید هسته و در پهلوی از او میوه‌جات و همچنان سبزیجات را که قسمی که قبلا هم گفتم خیلی زیاد باید استفاده بکنن و همچنان غذاهای مغذی بیشتر بگیرن، خصوصا اگر شوربا میتونن بگیرن و یا هم برنج اگر دوست دارن. اینا غذاهایی هست که خیلی زیاد میتونه در تولید شیر مادر کمک بکنن. و چیز دیگه که مهم هست یک محیط آرام هست که باید به نوزاد خود ما یک محیط آرام را مهیا بسازیم و همچنان به مادر به هر اندازه که مادر ذهن آرام داشته باشه به همون اندازه میتونه که شیر بیشتر تولید بکنه. و چیز دیگه که ما میخوایم بگیم به مادران عزیز، وقتی که شما میخواین به نوزاد خود شیر بدین، اولا از هر 2 ثدیه خود به نوبت شیر بدین و زمانی که شیر میتین کوشش بکنین که همون 1 ثدیه به شکل کامل تخلیه شوند. در یک بار شیر دادن از 1 ثدیه به شکل کامل 1 ثدیه را تخلیه بکنین و در ذهن خود بگیرین و بار بعدی از ثدیه دیگه خود شیر بدین. و در قسمت مراقبت نوزاد هم قسمی که قبلا گفتم، به هر اندازه‌ای که ما بیشتر از نوزاد خود مراقبت بکنیم، حفظ صحیش بیشتر مراقبت بکنیم، به همون اندازه که نوزاد به امراض مبتلا نشه. زمان که یک طفل مریض باشه طبیعتاً که شیر بیشتر نمیخوره. وقتی که نوزاد شیر نگیره، شیر مادر در پستان قید میشه، باعث مسدود شدن شیر، همچنین باعث مشکلات ثدیه هم با مادر شده میتونه. بندش شیر خیلی یک چالشی هست که مادران عزیز درد بیشتری را در قسمت تحمل میکنن. به هر اندازه که مراقبت بیشتر از نوزاد صورت بگیره، به همون اندازه شیر بیشتر هم مادر میتونه که تولید بکنه. اما قسمی که گفتم به نوبت به نوزاد خود از هر 2 ثدیه خود شیر بدین و هرگز توصیه نمیکنم که از جوشک استفاده بکنین که به نوزاد خود جوشک یعنی شیر آماده بسازین و یک شیرتان زیاد شده سر رفته از اون طریق برش بدین، چون مستقیما باعث انتقال انتانات میشه. و اگر نهایتا که مجبور میشن از جوشک استفاده بکنن، حتما در طول هفته 2 الی 3 بار جوشک را همراه با قسمت که
میجوشه نوزاد مکمل جدا بسازن، بشوین و در آب و جوش مدت 5 الی 10 دقیقه قرار بدن تا اینکه کاملا معقم شود و بعدا دوباره استفاده بکنن. بله تشکر، سلامت باشین. و پیام شما برای خانواده ها و همچون خانم‌ها چی است که تا اینکه بتونن به خوبی از اون مراقبت بکنن؟ خب پیام ما قسمی که در طول صحبت های هم عرض کردم همی است که خانواده های عزیز خیلی زیاد مراقب باشن. اگر میخواین که یک مادر سالم باشه در خانوادهشون که از نوزادشان مراقبت بکنه و یا هم اگر میخواین که یک نوزاد کاملا صحتمند و سالم داشته باشن باید مراقب باشن که بعد از اینکه خانم یک دوره پرچالش ولادت را سپری میکنه در اما قسمت که 40 روز را در بر میگیره و خانم در نفاس میباشه خیلی زیاد باید محتاط باشن تا کارهای فعالیت های سنگینی را انجام نده. در قسمت خوراکشان هم من میدانم که مردم افغانستان خیلی در یک قسمت توجه دارن و مادران عزیز میتونن که هر غذای خوبی که باشه برش تهیه بکنن ولی باز هم میخوایم که این کار را بیشتر انجام بدن و نگذارن که مادرانی که تا 40 روزشان پوره میشه و کارهای سنگین دست بزنه و یا هم در محیط قرار بگیره که بر روح و روان خودشان هم و یا هم نوزادشان مناسب نباشن که هم میتونه در تولید شیر مادر کمک بکنه و هم میتونه که به خاطر یک نوزاد سالم و یک محیط آری از مشکلات داشته باشه تا اینکه نوزادشان هم در جامعه بعداً یک نوزاد صحتمند تقدیم شود و یک مادر سالم هم به اولادهای خود باشن. بله تشکر، سلامت باشین دکتر صاحب، خیلی خوب بود. تشکر از معلومات خوبتان. انشالله که استفاده خوب از این موضوعات شنوندگان ما داشته باشند و مراقبت بکنن از مادران ما و همچون نوزادان. خب شنوندگان عزیز، در نتیجه میشه بگوییم که توجه به صحت مادر و طفل نوزاد نه تنها یک ضرورت صحی بلکه یک سرمایه گذاری برای آینده جامعه است. با فراهمسازی مراقبت های لازم و افزایش آگاهی می توان از بسیاری از مشکلات و بیماری ها پیشگیری کرده و زمینه رشد سالم نسل آینده را فراهم ساخت. شنوندگان عزیز، تشکر از اینکه تا این لحظه با من رونا مرادبک برنامه امروز را شنوا بودید. اگر شما هم میخواهید در هفته بعدی سوالی داشته باشید می توانید به شماره واتساپ زنگ پیام بگذارید. شماره واتساپ ما هست 0797 100 894. خب شنوندگان عزیز، برنامه این هفته بصیر روشنایی همینجا به پایان میرسد. از حضور دکتر محترم و شما عزیزان سپاسگزاریم. تا برنامه هفته آینده شما را به خدای متعال میسپاریم. طفل ها پسران و دخترها اختیار عادت خوب توسط فامیل ها، توجه هم به صحت هم تعلیم و شفقت، تغذیه و خوراک ها نظافت هم به آنها، نظافت هم به آنها.